دکتر فرهنگ، اگر برویم از همین مسئله اسرائیل آغاز بکنیم، شما این اختلاف ایران و اسرائیل رو و این درگیری که همواره وجود داره، هم از نظر درگیری تبلیغاتی، هم از نظر اینکه در رسانه ها به یکدیگر پیام میدن، و یا اینکه اصلا به مرحله رسیده که باز میکنه این شرایط رو و باز میداره که ایران در عرصه جهانی باشه و هر روز این بحران رو بیشتر و بیشتر میکنه. اگر ممکن است در آغاز برای ما از این پیشینه 42 ساله دشمنی ایران با اسرائیل و یا مخالفت ها و درگیری هاشون بفرمایید. اجازه بدید با این نکته شروع بکنم که دشمنی 43 ساله جمهوری اسلامی و اسرائیل در جهان کنونی، یعنی در روابط بین المللی، بی نظیره. به این دلیل که این دو کشور نه تنها تضاد منافع ملی ندارند، بلکه در مواردی در سطح منطقه حتی همکاری های هم داشتند. بخش هایی از جمعیت ایران مثل بسیاری مردم دیگه دنیا، از جمله بخش قابل توجه از مردم خود اسرائیل، نسبت به رفتار دولت اسرائیل نسبت به فلسطینیان انتقاد میکنند. ولی این انتقاد نه ضد یهوده و نه مشروعیت کشور اسرائیل رو مورد سوال قرار میده. بنابراین سوال اساسی اینه که دلیل اصلی این تقابل در این 43 سال چی بوده؟ اجازه بدید با این نکته شروع بکنم که در قرن 20 4 انقلاب اتفاق افتاد در دنیا: روسیه، چین، کوبا و ایران، که همطور که همه میدونن اهداف و محتوی و ایدئولوژی این 4 تا انقلاب تفاوت‌های اساسی داشته. ولی علی‌رغم این تفاوت‌های اساسی، در دو مورد اینها اهداف مشترکی داشتن، حداقل ادعاهای مشترکی داشتن. یکی به چالش کشیدن عرف و قواعد حاکم بر روابط بین المللی، و یکی هم به این رسالت صدور انقلاب رو داشتن. اون سه کشور به این نتیجه رسیدن که انقلاب حالا نیست که صادر بشه، ولی ایران بعد از 43 سال هنوز این ماجرا رو ادامه میده. و نقش این دشمنی در رابطه با صدور انقلاب چیه؟ اینه که خمینی فکر کرد که میخواد اختلاف بین اسرائیل و فلسطینی ها رو تبدیل به اختلاف بین اسلام و اسرائیل یا اسلام و یهودیت بکنه. بنابراین اومد و مشروعیت کشورهای عربی رو مورد سوال قرار داد. حتی مثلا در مصر بعد از اینکه انور سادات ترور شد، اومدن اسم کسی که او رو ترور کرده بود گذاشتن روی خیابون ایران، و از اون موقع تا ایران و مصر هنوز روابط دیپلماتیک هم ندارن. چرا میخواستن این کار بکنن؟ برنامه به اصطلاح صدور انقلاب ایران در منطقه خاورمیانه و کشورهای اسلامی این بود که بیان موضع ضد اسرائیلی بگیرن و از اون طریق بتونن توده های مردم عرب رو، به اصطلاح خیابون عرب رو، عرب استریت رو، به خودشون جذب بکنن، چون احساسات انتقادآمیز نسبت به اسرائیل در توده های عرب وجود داشت در گذشته و هنوز هم تا حدودی وجود داره. ولی دولت ها نرم نرم به این نتیجه رسیده بودن که درگیری نظامی با اسرائیل به هیچ وجه نمیتونه مسئله ای رو حل بکنه، و شروع کردن روابط عادی برقرار کردن. مصر و اردن روابط عادی دیپلماتیک با اسرائیل، ولی ایران این رو ادامه. علت اینم که در اوائل امر این مسئله برای ایران جذابیت داشت اینه که در اوائل انقلاب، این انقلاب اسلامی در منطقه خاورمیانه برای توده های مردم جذابیت داشت. بنابراین کاری که خمینی حدود این 43 ساله خمینی شروع کرد و گفت اسرائیل دشمن اسلامه، و خامنه ای اومد گفت که جانشین او اسرائیل سرطانه، و جواب نتانیاهو چی بود؟ جواب نتانیاهو این بود که الان سال 1938 و ایران آلمانه. یعنی دقیقا اومدن
تبلیغات ضد اسرائیلی ایران رو نسبت به اسرائیل تشبیه کردن به تبلیغات نازی ها علیه یهودی ها و گفتن ما در برابر ایرانی قرار داریم که شبیه حزب نازی 1938 در آلمانه. و خیلی جالبه که ادامه این کار به جای رسید که نه تنها ایران از این طریق به هیچ وجه نتونست پیشرفتایی داشته باشه، اول اینکه ادعاهای انقلابی که ایران میکرد با ماهیت رژیم ایران که از استبداد از هر استبداد دیگر در اونجا بدتر شد، اون مقبولیت خودش رو بین توده های عرب از دست داد، و از طرف دیگه در خود اسرائیل اختلافاتی در رابطه با برخورد با مسئله فلسطینی ها وجود داشت که عده‌ای بودند که میخواستند با فلسطینی ها وارد مذاکره بشند، خصوصا با محمود عباس که همیشه از خشونت انتقاد کرده و هیچ وقت از خشونت بر ضد اسرائیل دفاع نکرده، استفاده نکرده و علاقمند به مذاکره بود. ولی خیلی جالبه که ایران در واقع دشمن استقلال کشور مستقل فلسطین بود و می گفت اصلا و ابدا این کار نباید انجام بشه، بلکه این اسرائیله که باید تبدیل به کشور فلسطینی بشه. یعنی نابودی اسرائیل میخواستن، نه صلح بین اسرائیل و فلسطینی ها و ایجاد کشور مستقل فلسطین که بر مبنای قطعنامه های سازمان ملل متحد بود. و خیلی جالبه که تا اون زمانی که هیچ تماسی بین ایران، اسرائیل و فلسطینی ها وجود نداشت، یاسر عرفات تنطور که عکس الان شما نشون دادین، یاسر عرفات تنها رهبر فلسطینی بود که خمینی حاضر شد با او ملاقات بکنه و بعد از او هم خامنه ای او رو قهرمان دونست. ولی زمانی که یاسر عرفات و اسحاق رابین در واشنگتن ملاقات کردند و امید صلح در اونجا وجود داشت، بلافاصله یاسر عرفات هم شد خائن به مسئله فلسطین و تشکیلات فلسطینی ها رو بستن. این اصلا بیست و نتیجه این کار این بوده که دست راستی های اسرائیل بهترین استفاده را از سیاست ایران کردن، روابطشون با کشورهای عربی تقویت شد و این ایران بود که دشمن امنیت در منطقه معرفی شد و همکاری عربستان سعودی، اسرائیل، کشورهای عربی خلیج فارس یا اسرائیل، اردن و اسرائیل، مصر و اسرائیل، تمام اینها حداقل به طور تلویحی همکاری هایی بر ضد خطر ایران کردند. ولی ایران در این آقای احمدی نژاد درست دورانش همزمانی داره با آقای نتانیاهو، یعنی هر دو کشور اون چیزی رو انجام دادن که کشور دیگر میخواست. یعنی احمدی نژاد و سخنان که به زبان آورد خب مقبول اسرائیل بود از یک سو، و اون بود که خب بحران رو نشون داد که میتونه از بحران چگونه استفاده بکنه. هر زمان که نتانیاهو اومد در سازمان ملل همین مسئله رو مطرح کرد. به این ترتیب هر دو کشور بخش دست راست و راستگراشون از این موقعیت درگیری با یکدیگر بهره بردن و به همدیگر تاختن و بحرانشون رو در درون کشور به نوعی حل کردن یا پیش بردن. آقای دکتر یه پرسشی در اینجا مطرحه، وقتی که آقای خمینی میاد و با اسرائیل این برخورد رو میکنه و یا پس از اون جانشینش آقای خامنه ای، ما در اسرائیل و در بین فلسطینی ها شاهد شکلگیری حماس و دیگران هستیم. یعنی دیگه مسئله سازمان الفتح و این داستان ها از پیش رو میره کنار و حماس قدرت میگیره، در لبنان حزب الله رو بهش پول میده. چرا این حرکت سیاسی در ایران این گونه رخ میده و اینقدر سریع جابجا میشه؟ اولی که ایران هیچ بهره ای از این ماجرا نبرده، یعنی حتی برای خود رژیم ایران این سیاست در 43 سال گذشته هزینه های سنگین سیاسی و اقتصادی داشته. این تحریم هایی که علیه ایران هست بدون چون و چرا تحت تاثیر دشمنی و ضدیت ایران با اسرائیل هم است. خیلی این سوال خیلی جالبی میکنه. در روابط در به طور کلی بخوایم بگیم، در روابط بین المللی وقتی یک کشوری خصوصا در کشورهای استبدادی که قدرت بلا منازع وجود داره
وقتی تصمیمی میگیرند و این تصمیم رو بر مبنای اعتقادات یا ایدئولوژی یا افسانه های امنیتی خودشون توجیه میکنن، ولی بعد که وارد این ماجرا میشن میبینن اون انتظاراتی که داشتن برآورده نمیشه، ولی در روند اینکه اون انتظارات برآورده نشده و آلودگی نظامی و سیاسی و ایدئولوژی که اونها در اونجا عمیق تر شده، اعتبار اون فصل شخص بلا منازع درگیر ادامه این ماجراست. یعنی میدونن که ادامه این جنگ براشون هیچی درش نیست، ولی پایان دادن به اون به بی‌اعتباری رهبر بلا منازع لحبی میزنه. وگرنه ایران اومده در جنوب لبنان سرمایه‌گذاری های وسیع اقتصادی نظامی بلای اسرائیل کرده با کمک هایی که به حزب الله میکنه و یا به حماس در نوار غزه کمک های نظامی و اقتصادی، ولی یکی بیاد بگه که نتیجه این برای منافع ملی ایران و یا حل و فصل مسئله فلسطین چی بوده؟ صفر. در حالی که وقتی برمیاد به اسرائیل، این تهدیدات ایران روابط اسرائیل رو از نظر اقتصادی و سیاسی با کشورهای عربی تقویت کرده و دست راستی های اسرائیل با توجه به اینکه خب با خطر ایران توجه داشتیم، کاملا قابل فهمه. توجه داشته باشیم که اسرائیل با داریم راجع به مردمی صحبت میکنیم که 2000 سال مورد ظلم و ستم و تبعیض بودن. یهودیان از تمام کشورهای اروپایی اخراج شدن، حتی در همین آمریکا که ما زندگی میکنیم یهودیان مورد به اصطلاح تبعیض قائل بودن در اینجا که تاریخش هم خیلی روشن تقدیر کرده، هم در اروپا و هم در آمریکا. بنابراین مردمی که بعد از 2000 سال به مورد تبعیض قرار گرفتن تجربه هولوکاست رو داشتن. یعنی 6 میلیون انسان تو کوره های آتشبازی سوختن و یکی میاد میگه شما سرطانین و من نابودتون بکنم. خب این تردیدی نیست که این به سر تهدید پوچ و بیمعنی روی روان و فکر و احساس مردم تأثیر داره و همیشه به نفع دست راستی ها تموم میشه. هر وقت یک کشوری مورد تهدید امنیتی قرار میگیره، دست راستی های اون کشور ازش استفاده میکنن. و این حتی خیلی جالبه براتون بگم، آمریکا در ویتنام در سال 1964 به وزارت دفاع آمریکا به لندن جانز گفت که ما در این ویتنام نمیتونیم به نتیجه دلخواه برسیم و هر چه زودتر باید بیان بیرون. لندن جانسون چی گفت؟ گفت که من نمیخوام اولین رئیس جمهوری باشم که یک جنگ رو باخته. خیلی تو کتاب هاست، یعنی یه واقعیت به سره که جزء تاریخ شده. و اینا 10 سال اونجا موندن، بیش از 3 میلیون ویتنامی کشته شدن، 80,000 آمریکایی کشته شدن و چه مخارجی، و دیدیم که به چه شکلی از اونجا آمدن بیرون. روسیه در افغانستان در دهه 80، یعنی این دقیقا همون مصیبتی که سر خامنه ای و شرکا و خمینی اومده، خب خمینی و خامنه ای و شرکا در اسرائیل اومده، اون کشورها بودن، ولی به هر حال به جایی رسیدن که بعد از 10 سال ادامه این ماجرا به نفعشون نیست. در حالی که در ایران به دلیل استبداد اسلامی و به دلیل بلازم و نازع بودن رهبر امروز 43 ساله که ادامه داره، مخارج بسیار سنگین و انزوای وحشتناک سیاسی و اقتصادی ایران، ولی این ماجرا ادامه داره. بنابراین ایران تحت هیچ عنوانی و به هیچ شکلی هیچ نوع دستاوردی در این ماجرا نداشته، در حالی که دست راستی های اسرائیل مسئله فلسطین رو به حاشیه بردن، با کشورهای عربی روابط خوب برقرار کردن، ایران رو دشمن اصلی امنیت منطقه قلمداد کردن و این ماجرا ادامه داره. و این و امروز هم که قدرت اسرائیل از نظر نظامی و امنیتی و اطلاعاتی قابل مقایسه با جمهوری اسلامی نیست. آقای دکتر، این وقتی به امروز میاییم، از گذشته رو شما باز کردین و این روند ادامه دار رو بهش اشاره کردین، همکنون پس از اینکه این برجام به نوعی در جای خودش داره در جا میزنه و به سرانجامی نمیرسه، اسرائیل که پیش از این پلان بی خودش رو به آمریکا داده بود، حالا بر روی اون بیشتر پافشاری میکنه. من علت این که گفتم اینا سود میبرند
این است که خب الان بحران درونی کشور اسرائیل سر مسئله دولت که آقای نفتالی بنت باید دولت خودشو منحل بکنه و جانشینش اون رو آقای لائیت میاد و قدرت رو به دست میگیره، ولی این سفرهای اونها به ترکیه و دیگر کشورها ادامه داره. یعنی جانشین ایشون که الان وزیر خارجه هست میره با آقای چاوشاغلو دیدار میکنه و از اونها سپاسگزاری میکنه برای دستگیر کردن این گروه های تروریستی. آقای دکتر، چقدر ترکیه در این زمینه داره نقش دوگانه بازی میکنه؟ ترکیه با اسرائیل روابط بسیار حسنه اقتصادی و سیاسی دیپلماتیک داشت. اردوغان چون یه مدتی فکر میکرد که میخواد به اصطلاح سیستم عثمانی رو برقرار بکنه و نقش رهبری در خاورمیانه ایفا بکنه، اون یکی از انگیزه های او برای محدود کردن روابط دیپلماتیک و اقتصادیش با اسرائیل بود که فکر کرد یکی از راههایی است که بتونه در اون اوایل با ایران رقابت بکنه و به طور کلی با توده های عرب دقیقا اون سیستم عثمانی رو بخواد بید. او هم به این نتیجه رسید که چنین امری امکان پذیر نیست، بنابراین امروز داره روابط خودش رو با عربستان سعودی تقویت میکنه و به عربستان سفر کرد. این شاهزاده عربستان سعودی داره میره به اسرائیل و میخواد به ترکیه و روابط ترکیه و اسرائیل هم داره از نو بازسازی میشه. خب از نظر اقتصاد توجه داشته باشیم که بین نتانیاهو و بنت تفاوت اساسی راجع به سیاست خارجی وجود نداره. اختلافاتی که ما بین دو حزب در اسرائیل میبینیم اختلافات داخلیه و بیشتر در رابطه با مسائل اقتصادی بدون چونش، وگرنه نظرش سیاست خارجی کوچکترین تفاوتی با هم دیگه ندارن. اینه که امروز ترکیه سیاست خارجی به اصطلاح پراگماتیک و یا عملگرای انتخاب کرده و ایران تنها کشوری در منطقه است که سیاست خارجی کاملا ایدئولوژیک از نظر تبلیغاتی، ولی در دنیای واقعیت دوستان نزدیک ایران در دنیا کیان؟ کره شمالی، چین، روسیه. آیا اینا ارتباطی به اسلام دارن؟ آیا ایران یک کلام راجع به کشتار مسلمان ها در چین انتقاد کرده؟ آیا ایران یک کلام در رابطه با کشتار مسلمان ها در چچنیا انتقاد کرده؟ به هیچ. آیا کره شمالی مسلمونه؟ اینها کشورهایی هستند که با ایران، ببینید در تبلیغات ایران با دنیای واقعیت از زمین تا آسمون فرق داره. یعنی امروز تورم اسرائیل به بیش از 70% رسیده، بنابراین اردوغان میاد میگه بهترین راه حل و فصل این مسئله چیه؟ بیایم واقعیت ها رو بپذیریم، ببینیم که چگونه میتونیم روابط تجاری و اقتصادی خودمون رو گسترش بدیم. یعنی از دیپلماسی استفاده میکنه برای بهبود بحران، به اصطلاح حل کردن بحران اقتصادی اینها. و علت این که ایران یک بار اسرائیل رهبران ایران رو ترور کرده، افسران رو ترور کرده، بعضی به اصطلاح پژوهشگران علوم اتمی رو ترور کرده، چرا وقتی ایران میاد میگه که من به حماس اسلحه میدم، به حزب الله اسلحه میدم شما رو نابود بکنن، عکس العمل نشون بده؟ خیلی واضحه. و وقتی عکس العمل نشون بده در بسیاری موارد توانایی های اسرائیل خیلی بالاتر و سیستماتیک تر از توانایی های ایران. ایران چه کرد؟ در یک بار در آرژانتین به یک کلوپ اسرائیلی و یهودیان آرژانتین که حدود 230,000 یهودی در آرژانتین زندگی حمله کرد، 83 نفر رو کشتن و 300 نفر رو زخمی کردن. یک بار هم در بلغارستان به یک اتوبوس اسرائیلی حمله کردن و تعدادی رو کشت. یک بار هم 3 اسرائیلی رو در ترکیه در سال 2016. بنابراین ترکیه یکی از کشورهایی است که اسرائیلی ها برای توریست زیاد اونجا میرن. به طور کلی استانبول یکی از جاهایی که اروپایی ها هم میرن. سال 20 میلیون در گذشته توریست داشت. ایران فکر کرد که میتونه در اونجا اسرائیلی ها رو بیاد به اصطلاح مورد اصابت اعمال تروریستی قرار بده که انتقام جویی بکنه از رفتاری که اسرائیل با
نظامیان و یا پژوهشگران اتمی ایران میکنه. ولی در اینجا این ترکیه 100% با اسرائیل همکاری میکنه و اگر ایران بخواد دست به این اقدام بزنه، ترکیه هم دشمن دیگر ایران در منطقه خواهد شد. یعنی خیلی جالبه که سیاست خارجی ایران که یه سیاست 100% خرافاتی بر مبنای، اجازه بدید، این سه تا انقلابی، چهار تا انقلابی که گفتم وجود داشته، این نکته خیلی مهم به اضافه بکنم. این چهار تا انقلابی که وجود داشت، اون سه تا اولشون گفتن ما میخوایم یه مدینه فاضله درست بکنیم. اون مدینه فاضلهشون حداقل ادعا میکردن که این مدینه فاضله هرگز در تاریخ وجود نداشته، یعنی یک کشور کمونیستی که چیزی به اسم اختلافات طبقاتی و بی‌عدالتی درش وجود نداره، که البته تاریخ نشون داد که این به سبب ادعاها و این آرزوها ارتباطی به واقعیت. ایران یعنی اون واقع عبارتی رو که ماو تسه‌تونگ استفاده می‌کردن، در کوبا و روسیه هم ازش استفاده می‌کردن، می‌گفتن the great leap forward، یعنی گام بزرگ به سوی آینده. انقلاب ایران درست عکس این بود، گام بزرگ به سوی بازگشت. یعنی اونا میخواستن یه دنیای درست بکنن که قبلا وجود نداشته، ایران میخواست برگرده به 1400 سال قبل و تو معیارها و ارزشهای قبائل عرب 1400 سال قبل بس مدینه فاضله رو بسازه. بنابراین این ماجرای بسیار ایران از این جهت توجه داشته باشیم که ایدئولوژی و این خرافات جد بخشی از ماهیت رژیم ایران شده. خیلی سخته براشون که این سیاستی که 100% به ضرر خودشون هم است و گهگاهی هم در این موارد مطالبی تو مجلس روزنامه های خودشون شد، ولی کسی جرأت نداره که بگه 43 ساله که ما بیلیون ها دلار خرج کردیم، ضررهای وسیع اقتصادی و امنیتی کشیدیم، ولی نمیتونیم از این ماجرا بیایم بیرون. این واقعا به همین دلیله که میگم بی‌نظیر تقابل اسرائیل. و نکته جالبتر این که اسرائیل و ایران تنها کشوری بودن در خاورمیانه که از حمله آمریکا به عراق حمایت کردن در سال 2003. ایران و هر دو کشوری بودن که حتی در سوریه، اسرائیلی ها هم به هیچ وجه نمیخواستن که داعش در سوریه موفق بشه، ایران هم نمیخواست، آمریکا هم نمیخواست، با هم همه همکاری کردن. بنابراین میبینیم که ایران علی‌رغم ادعاهای پوچی که میکنه، در عمل و بالاتر از این، موقعی که جنگ ایران و عراق ادامه داشت، اسرائیل تنها کشوری بود که حاضر شد قطعات یدکی و اسلحه های آمریکایی به ایران بفروشه. و وقتی به خمینی گفتن که این اسلحه هایی که ما داریم در بازار سیاه در اروپا میخریم از اسرائیل میاد، خمینی گفت آیا فروشندگان اسرائیلی هن؟ بهش گفتن که در فروشندگان ایتالیایی و ژاپن، ایتالیایی و والا کشورهای پسرا دیگه هستن. گفت ما وظیفه شرعی نداریم از اونا بپرسیم که جنس رو از کجا میارن. خیلی جالب، یعنی در واقع این حقوق بازی ها و این هدف وسیله تغییر، هدف وسیله رو توجیه میکنه. یعنی هر جنایتی، هر خلافی برای رسیدن به مدینه فاضله که مال 1400 سال پیشه کاملا مشروعه. آقای دکتر، شما به مسائل در سخنتون به مسئله هزینه هایی که در این 43 سال پرداخت شده اشاره فرمودین. یکی از این هزینه های بزرگ و سماجتباری که جمهوری اسلامی داشته مسئله این اتمیست که حالا اینکه هنوز ادامه داره و این کشمکشی که بینه که ایران و آمریکا بر سر این مسئله، اینکه برجام رو زنده بکنن یا نکنن، همینطوری در این دورانی که آقای رئیسی روی کار اومده مانده. گرچه به ظاهر میگن ما میخوایم توافق کنیم، ولی به نظر میرسه که ایران هم از این توافق نکردن و ایجاد بحران لذت میبره. من در سوالهای آغازم گفتم که ایران و اسرائیل از این بحران سود بردن. البته خواهم بگم که از این بحران به یه نوعی دارن استفاده میکنن، یعنی ایران بعدش نمیاد که این بحران وجود داشته باشه و گفتگوها به نتیجه نرسه. نظر شما رو برای این سفر نماینده اتحادیه اروپا به طور مستقیم به ایران، آقای جوزف برویل، و این پیش از اون چند روز پیشش آقای لاوروف رفتن به ایران، آیا هیچ نقطه‌ای، امیدی برای اینکه برجام
انجام بشه و به مرحله پایانی برسه میبینید شما؟ بله میبینم. اول اجازه بدید این نکته رو بگم که یک اصطلاحی در انگلیسی هست که میگن the elephant in the room، یعنی این که وقتی دو نفر یا دو گروه اختلافاتی با هم دارد که یک شخص یا گروه ثالثی نقش بسیار مهمی در اون اختلافات داره ولی به طور مستقیم وارد گفتگو نیست، ولی میگن که the elephant، یعنی شیر این فیل توی اتاق. در این در تمام مدتی که برجام مورد مذاکره قرار میکرده اسرائیل فیل اتاق بوده و امروز هم هست و در ایران در این مورد در تناقضی قرار گرفته. ایران مشکلات وسیع معیشتی داره، خصوصا مشکلات معیشتی که از اون بخشهایی از جامعه میاد که به دلیل اعتقادات مذهبی رژیم فکر میکرده که میتونه اینها رو کنترل بکنه و یا حتی بخشی از اونها رو بسیج بکنه. اگر ایران بخواد تقابل خودش رو با اسرائیل ادامه بده و بخواد برجام رو احیا نکنه، تحریم‌های سیاسی علیه ایران گسترش پیدا میکنه و اگر ایران در کنار اینکه برجام رو احیا نکنه میخواد در جهت کسب توانایی بالقوه برای ساختن سلاح هسته‌ای پیش بره، یعنی اورانیوم غنی‌سوزی که امروز به 60% رسونده بتونه به 90% برسونه، به احتمال قریب به یقین به ایران حمله نظامی خواهد شد. یعنی اسرائیل تحت هیچ عنوانی و یا آمریکا آمادگی این رو ندارن به دلیل ماهیت رژیم ایران و تبلیغات و تهدیدات دائمی بر ضد اسرائیل که ایران از طرف دیگه ایران تحت تاثیر کره شمالی از اوائل امر علاقمند بوده که بتونه کسب توانایی بالقوه برای سلاح هسته‌ای رو داشته باشه که با این بتونه بازدارنده حمله به ایران بشه و این از نظر منطقی دو دنیایی که ما زندگی میکنیم قابل فهمه. یعنی یک کشور اگر سلاح هسته‌ای داشته باشه، حمله به اون کشور برای هر کشور دیگری یک به اصطلاح چالش بسیار خطرناکی خواهد بود، در اینکه اون کشور اگر یک بمب هم بتونه بندازه نتیجه اون بتونه فاجعه بار بشه. ایران این قدرت رو میخواد، ولی برای اینکه این قدرت رو بگیره باید با تحریم‌های اقتصادی بسازه. یعنی ایرانی که منبع اصلی درآمدش نفت و گازه و جمعیت 83 میلیونی امروز مشکلات نان و آب و مسکن ابتدایی دارند که اگر ایران بخواد در جهت پیشرفت اتمی شدن پیش بره، یعنی با فقر و گسترش وسیع مشکلات معاشتی توده های مردم رو به. بنابراین خامنه ای و شرکا در برابر این دوراهی قرار دارن که اگر بخوان بسازن بعد از مواضع گذشته خودشون کوتاه بیان و اگر بخواد کوتاه نیان، برای اینکه اگر واقعا ایران بخواد مسئله رو حل بکنه ایران خیلی راحت میتونه از عهدنامه من گسترش تسلیحات هسته‌ای بیاد بیرون و این خود عهدنامه این اجازه رو به تمام امضا کنندگان میده که با یک اخطار 90 روزه بیان بیرون، ولی با انجام این کار به طور اجتناب ناپذیر احتمال تقابل نظامی بین ایران و اسرائیل که اگر این اتفاق بیفته به طور طبیعی آمریکا هم پشت اسرائیل. بنابراین رژیم ایران در برابر یه دوراهی قرار گرفته. بله. توجه داشته باشیم که این رژیم، ثبات و بقای رژیم عامل اصلی تمام تصمیمات این رژیمه. از نظر اخلاق و معنویت و اهداف ملی این رژیم کوچکترین ارتباطی با جامعه ایران نداره از بسیاری جهات، ولی این که تقابل با اسرائیل جزء بخشی از اون ایدئولوژی شده اینه که هیچ بعید نیست. هم توجه داشته باشیم که اوباما هم 2 سال با ایران مذاکره کرد تا تونستن به برجام برسن و اون موقعی رسیدن به برجام که چی شده بود؟ 6 قطعنامه در شورای امنیت بر ضد ایران تایید شد که روسیه و چین به هر 6 قطعنامه رای دادن و به نظر من امروز هم اگر پرونده ایران برگرده به شورای امنیت روسیه و چین به آمریکا همکاری میکنن که برنامه هسته‌ای ایران رو مهار بکنن. چرا؟ برای اینکه اگر ایران بخواد دارای سلاح هسته‌ای بشه و یا این توانایی رو کسب بکنه، بالقوه کسب بکنه، بدون چون و چرا ترکیه، عربستان سعودی و مصر هم دقیقا این امکانات رو دارن و آمریکا و روسیه و چین تحت هیچ عنوانی نمیخواد که میدل ایست
منطقه‌ای بشه که کشورهای مختلف در برابر همدیگه با سلاح هسته‌ای. بنابراین ایران در برابر این دوراهی قراره. هیچ بعید نیست به نظر من که دیر یا زود ایران یه راهی پیدا بکنه که بیاد به توافقی با آمریکا برسه که این توافق طوری نوشته بشه که ایران این توافق رو ببره خونه خودش، طوری تفسیرش بکنه که ما به اهداف خودمون رسیدیم و بایدن هم همین کار رو در آمریکا بکنه. میگه نه آمریکا جنگ میخواد و نه ایران، و ایران هم سخت و سخت نیاز رفع تحریم ها و حل مسائل اقتصادی خودش. آقای دکتر، برای پرسش پایانی، سفر آقای بایدن رو به عربستان و خاورمیانه چگونه شما تفسیر میکنین؟ چون آقای بایدن از روزهای نخست یه ذره همچین تمایلی برای گفتگو با این شاهزاده عربستان بن سلمان نداشت، ولی حالا به نظر میرسه دوران نفت فشاری رو ایجاد میکنه که این گفتگو رو بکنن. این سفر رو چگونه ارزیابی میکنین؟ ببینید، تمام کشورهایی که در این دنیا، در این 190 کشور، که این کشورها در چارچوب منافع ملی خودشون یا منافع رژیم ها عمل میکنن و تجدید نظر کردن در مواضع خودشون یه امر عادی در روابط بین المللیه، یه چیز جدیدی نیست. چرا؟ برای هر دنیا دائم در حال تغییر، معادلات قدرت بعد از فروپاشی شوروی در دنیا در حال تغییر بوده، رشد گسترش اقتصادی و سیاسی چین بسیار مهمه، در خود خاورمیانه معادلات قدرت در حال تغییره. بنابراین بله، یه زمانی بایدن گفتش که این پادشاه عربستان سعی در کشتن یک انسان رو تیک پاره کردنش بهش حمله کرد، ولی حالا میبینه که به نفع منافع اقتصادی و امنیتی آمریکاست که بره اونجا و عربستان سعودی رو راضی بکنه که تولید نفت خودشون رو بالا ببرن، چون عربستان سعودی این توانایی بالقوه رو داره در خاورمیانه که تولید نفت رو بالا ببره و در مشکلی که اینها با روسیه دارن حل بکنه. هیچ امر غیر عادی نیست که آقای بایدن نظرش رو عوض بکنه. و عربستان سعودی امروز بزرگترین بازار اسلحه آمریکا سراسر خاور. یه خدمت بزرگ دیگری که ایران به اسلحه سازان آمریکا کرده، این موضع ناامنی رو که در منطقه کرده، فروش اسلحه رو در منطقه برده بالا، هم برای روسیه، هم برای آمریکا، هم برای چین، و هم برای برزیل و هم بسیاری کشورهای دیگه. الان خاورمیانه شده بازار بزرگ اسلحه برای تمام اسلحه سازان دنیا، و خمینی و خامنه‌ای و شرکا صحبت از بهشت و جهنم و این مهملات میکنن و فکر میکنن که مهم نیست، شهید میشن و میرن تو بهشت. واقعا یه دنیای عجیب و غریبه، یه سری مجانین بر اریکه قدرت بهترین توصیفیه که ما برای رژیم یعنی زر و زور و تزویر. زرشون نفته، زورشون سپاه پاسدارانه، تزویرشون هم خرافات و افسانه های مذهبیه. با این سیستم دارن حکومت میکنن. کیت به سر تردیدی نیست که سرشون به دیوار میخوره و مزبهل میشن، ولی متاسفانه تاریخ به ما اجازه نمیده که بگیم کی و چگونه. بله، سپاسگزارم آقای دکتر از حضورتون در برنامه، مانند همیشه بسیار آموزنده و آگاهی دهنده بود. خیلی متشکرم، مرسی. خواهش میکنم.